امشب در 24 شمارش معکوس برای پاسخ تهران به پیشنهاد هسته اروپا. JCPOA is about one thing and one thing only. It's about Iran's nuclear program. سخنگوی وزارت خارجه آمریکا میگه اگر تهران خواسته‌های فرابرجامی رو کنار بذاره بازگشت به برجام ممکنه. وزیر خارجه ایران میگه اگر واشنگتن مثل تهران انعطاف نشون بده زمینه توافق در آینده نزدیک وجود داره. وزارت خارجه ایران ارتباط ضارب سلمان رشدی با سپاه پاسداران رو تکذیب کرد. مادر ضارب گفته پسرش بعد از سفر به لبنان به یک فرد متعصب تبدیل شد. و رزمایش نظامی جدید چین در تنگه تایوان. بعد از نانسی پلوسی حالا 5 قانونگذار دیگه آمریکایی هم به تایوان رفتن. از واشنگتن دی سی این 24 است با فرداد فرحزاد. خانم ها آقایان سلام به شما. در حالی که ایران گفته تا همین الان یعنی نیمه شب به وقت تهران به متن پیشنهادی اتحادیه اروپا پاسخ میده، رسانه‌های ایران گزارش دادند شورای امنیت ملی جلسه فوق‌العاده تشکیل داده. گفته شده در این جلسه ابراهیم رئیسی و تیم مذاکره کننده هسته ایران حضور دارند. حسین امیرعبداللهیان ساعتی قبل از جلسه شورای امنیت ملی گفته بود آمریکا برای احیای برجام به طور شفاهی و نسبی موافقت کرده. طرف آمریکایی در مذاکرات اخیر وین در حد نسبی در 2 موضوع انعطاف شفاهی خودش رو بیان کرده. این باید تبدیل به متن بشه و در موضوع سوم هم برای ما مهم هست که به مسئله تضمین ها برمیگرده که ما گارانتی لازم و انعطاف لازم و واقع بینی طرف آمریکایی رو داشته باشیم. فکر میکنم مثلا حد اکثر تا ساعت 12 امشب ما آخرین جنبندی خودمون رو راجع به مسائل باقی مانده ای که بینمون هست به طور مکتوب به هماهنگ کننده اتحادیه اروپا ارائه میدیم و بعد باید ببینیم چه بازخوردی میگیریم و واکنش طرف آمریکایی چه خواهد بود. اگر واکنش طرف آمریکایی با واقع بینی و انعطاف برخورد باشه در نقطه توافقیم. اگر واکنش طرف آمریکایی تکرار مصیبت‌های داخلی آمریکا باشه و بخواد امتیاز بگیره و انعطاف نشون نده، باید بیشتر حرف بزنیم، بیشتر گفتگو کنیم و طرفایی که دارن تلاش میکنن تا دیدگاه رو به هم نزدیک کنن آمریکایی ها رو به دیدگاه‌های منطقی ما نزدیک بکنن. امیرعبداللهیان درخواست سوم جمهوری اسلامی رو مسئله تضمین ها عنوان کرده و گفته اگر آمریکا واقع بین باشه و انعطاف نشون بده توافق دستیافتنیه. در غیر این صورت طرف‌ها باید بیشتر گفتگو کنن. همکارم سمیرا قرایی از وزارت امور خارجه آمریکا در واشنگتن دی سی با ماست. سمیرا، میدونم که با سخنگوی وزارت خارجه آمریکا در مورد سرنوشت احیای برجام صحبت کردیم. فرداد همینطور صحبت‌هایی که امیرعبداللهیان امروز انجام داده در رابطه با اون 3 مسئله‌ای که میگه با آمریکا در حال مذاکره هستند راجبش و یکی رو مسئله تضمین‌ها عنوان کرده و مدعی است که در رابطه با 2 مسئله دیگر منهای تضمین‌ها آمریکا به طور ضمنی و به شکل شفاهی پاسخ مثبت داده در جریان نشست وین. در رابطه با این از سخنگوی امور خارجه آمریکا پرسیدم که چه اندازه این صحبت‌ها رو تایید میکنه که آقای پرایس گفتش که در روزهای اخیر اطلاعات و اخبار نادقیق بسیاری منتشر شده. باز روشن نشد که آیا این مسئله رو آمریکا تایید میکنه، آیا در رابطه با نکته خاصی به ایران پاسخ مثبت داده یا نه. و در ادامه هم از او پرسیدم که آیا نظرات، گمان زنی ها، کوتاه آمدن های آمریکا دیگه نهایی نشده، چون جمهوری اسلامی ایران هم اعلام کرده که تا همین الان ساعت 12 شب به وقت تهران پاسخ نهایت پاسخ نگفتن، گفتن پیشنهادهای نهایی خودمون رو مطرح خواهیم کرد. آیا تمام نشده برای آمریکا این مسئله ضرب العجل به انتهای خودش نرسیده که فرداد اگر آماده کرده باشیم بخشی از جواب آقای پرایس رو بشنویم. گزارش‌های نادرستی دست به دست شده و من سعی می‌کنم شفاف سازی کنم. ما در مورد روند و شرایط بازگشتمون به توافق برجام کاملا شفاف عمل کردیم. اما مسائلی که ایران روی میز گذاشته به وضوح خواسته‌های فرابرجامی هستند. هر بار که ایران سعی در مطرح کردن خواسته‌های فرابرجامی داشته، ما گفتیم تمرکز برجام فقط و فقط بر یک موضوع و اون برنامه هسته‌ای ایرانه.
ما تنها بر سر یک موضوع مذاکره می‌کنیم و اون قدم‌هایی که ایران باید برای اعمال محدودیت‌های دائمی و با قابلیت راستی آزمایی در برنامه هسته‌ایش برداره. و در مقابل ما هم قدم‌هایی برای رفع تحریم‌ها برمی‌داریم. همونطور که جوزف بورل هم چند هفته پیش گفت چانه‌زنی‌ها انجام شده و در مورد اون چه قابل مذاکره. نت پرایس بود سخنگوی وزارت خارجه آمریکا در پاسخ به همکارم سمیرا قرایی که بخشی از صحبتاشو میشنیدید. سمیرا همچنان از وزارت خارجه آمریکا با ما. سمیرا تا روی خط هستین هم بهت بگم که همین چند دقیقه پیش احمد صمدی خبرنگار ما در اروپا که بسیاری از این جلسات مذاکرات رو پوشش میده پیامی بر من فرستاده و گفته که یک دیپلمات نزدیک به مذاکرات به او گفته در صورتی که تهران خواهان تغییرات عمده در پیشنویس بشه چنین درخواستی از سوی ایالات متحده به صراحت رد میشه، اما برای تغییرات شکلی آمادگی برای ادامه مذاکرات وجود داره. احمد همچنین گفته که از این دیپلمات پرسیده که آیا چمدون‌هامون رو ببندیم برای وین، گفته که نه، خبری در راه نیست. به نظر میاد که طرف ایرانی و آمریکایی دارن توپ رو به زمین همدیگه میندازن. نیمه شب تهران هم گذشته ولی خبر خاصی فعلا منتشر نشده. دقیقاً همینطوره، یعنی تنها از جانب جمهوری اسلامی و آمریکا هست که ما داریم با افعال مضارع میشنویم راجع به تحولات برجام که همچنان ادامه داره، همچنان رایزنی‌ها ادامه داره. ایران از پیشنهادات نهایی صحبت میکنه. اینجا هم در وزارت امور خارجه سخنگو تمامی صحبتاش رو با فعل آینده یا مضارع استمراری به کار میبرد که ما همچنان آماده هستیم، همچنان گفتگو میکنیم، همچنان داریم پیشنهادات جوزف بورل رو بررسی میکنیم. با این همه اون چیزی که انتظار میرفتیم بود که حداقل تا الان ایران یک پاسخ روشنتری بده به خواسته ها، ولی مشخص است با توجه به صحبت‌های امیر عبداللهیان همچنان بر سر تضمین ها مسئله وجود داره. وال استریت ژورنال گزارش رو امروز منتشر کرده بود. در این گزارش میگفت ایران به دنبال این هست که اگر فرد یا نهادی همچنان زیر مجموعه تحریم های آمریکا باقی بمونه، تحریم های فرابرجامی، تحریم هایی که مربوط است به مسئله نقض حقوق بشر یا سایر تحریم ها، این تحریم ها سایه نیندازه بر فعالیت های تجاری که نهادها و افراد مختلف دیگر با نهایی شدن برجام خواهند انجام داد و زیر سایه اون تحریم ها قرار نگیرن. این چیزی هستش که جمهوری اسلامی ایران در حال حاضر به دنبالش است. به نظر میرسه که در موارد دیگه آمریکا کوتاه آمدن های انجام داده. هفته گذشته وال استریت ژورنال در رابطه با پادمان ها صحبت کرده بود و اینکه اگر که ایران بتونه تا پیش از روز اجرا یک پاسخ درست به آژانس بده، قطعنامه شورای حکام رو در واقع اعضای شورای حکام اون قطعنامه رو پس خواهند گرفت. مسئله پاسخگویی‌های آژانس ایران به آژانس دنبال نخواهد شد. مسئله روز اجرا هم به این دلیل هست که حتی اگر امروز هم توافق نهایی بشه و به امضا برسه، روز اجرا چندین حالا هفته یا ماه به طول خواهد انجامید که به روز اجرا برسیم و مشخصا در رابطه با این متن برجام یک روز باز اجرا هم خواهیم داشت. یکی از مواردی که فرد مورد اشاره امیر عبداللهیان بود از این منظر اهمیت داره اگر راجع به روز باز اجرا بخوایم صحبت بکنیم این بود که راجع به 3 مسئله امیر عبداللهیان صحبت میکنه. یکیش چندان روشن نیست که چه مسئله‌ای هست که آمریکا پاسخ ضمنی مثبتی داده. پیشتر ایران و حالا 5+1 مسئلهشون سر 4 مسئله بود. سر پادمان ها با هم مسئله داشتند، سر تضمین ها با هم مسئله داشتند، سر مرحله به مرحله به اجرا در آمدن توافق با هم مسئله داشتن و سر سپاه. این 4 مسئله بود. اون چیزی که کم رنگ مونده و چندان در هفته‌های اخیر راجبش نشنیدیم همین مسئله مرحله به مرحله اجرا شدن توافق است. گفته بودن که ابتدا ایران غنیسازی رو به 5% کاهش بده، اموال بلوکه شده خودش در کره جنوبی رو به دست بیاره، معافیت‌های کوتاه مدت نفتی دریافت کنه. زمانی که غنیسازی رو به 3.67% رسوند که مطابق برجام هست، اون وقت بیاد انتفاع بیشتر اقتصادی ببره. شاید یکی از مسائل مورد اختلاف اون هست، اما چیزی که به نظر میرسه اینه که همچنان برای ایران و آمریکا به نظر میرسه که مذاکرات ادامه داره، همچنان چانه‌زنی ها ادامه داره و برداشت کلی من هم از صحبتی که امروز نت پرایس برای دقایق طولانی نزدیک به 20 دقیقه راجع به مسئله ایران صحبت کردند، زیر سایه حمله به سلمان رشدی هم بود، این هستش که همچنان
ایران به نظر میرسه که در چانه‌زنی باز است و این برخلاف چیزی است که حداقل ما از اتحادیه اروپا و آقای بورل شنیدیم که این متن دیگه نهایی است. 2 بار اتحادیه اروپا متن‌هایی رو در اختیار طرفین قرار داده، ولی به نظر میرسه ایران و آمریکا همچنان در حال این هستن که امتیازات بیشتری هستن بگیرند. ممنونم از تو سمیرا قری، خبرنگار ما از وزارت خارجه آمریکا. همطور که در زیرنویس هم می‌دیدید، نشریه پولیتیکو در گزارشی گفته در متن توافق جدید آمریکا پذیرفته تا فشار بر سپاه پاسداران رو کاهش بده. وال استریت ژورنال هم در گزارشی گفته اتحادیه اروپا برای احیای برجام امتیازهای چشمگیر جدیدی به جمهوری اسلامی داده. در همین حال وزیر خارجه ایران میگه بعضی از نماینده‌های مجلس پیشنویس فعلی رو بی ایراد نمیدونن. به گفته امیر عبداللهیان این مواردی که مجلس ایران ایراد میدونه مطالبات طرف‌های مقابله. علیرضا نامور حقیقی، تحلیلگر سیاسی از تورنتو با ماست. آقای نامور حقیقی، ایران گفتش که تا نیمه شب، یعنی همین 4-5 دقیقه پیش، یک جوابی بالاخره به اروپایی‌ها میده. هنوز جزئیاتش منتشر نشده، گمان میکنم احتمالاً چیزی فرستادن، ولی از آن چیزی که از تهران و واشنگتن و وین داره به گوش ما میرسه خبرنگارا به نظر نمیاد که یک توافقی حاصل شده باشه. بله، با سلام خدمت شما بینندگان محترم. خوب خیلی فکر می‌کردن، خود منم فکر کردم پاسخ امروز پاسخ ندن به خاطر ذهاب العجل، هرچند که ذهاب العجل رسمی نبود، اما برای پاسخی که دادن به معنی همونجور که شما گفتید موافقت کامل با برجام نیست، اما میشه گفت که در مسیر رو به جلو برای انجام توافقه. علتش هم این است که هم چند تا شاخص مشخص میکنه که فضا تغییر کرده. یک، نوع بیان گروه‌های اصولگرا از کیهان گرفته تا معاون سیاسی آقای رئیسی، آقای جمشیدی که جزو مخالفان سرسخت برجام بوده و معتقده که ما به دستاوردهای دست پیدا کردیم، و از همه مهمتر اینی که آقای عبداللهیان کاملا خیلی سریع صحبت کرده که تقریبا متن برای امضا و توافق هست، یک انعطاف کوچک لازمه. اینا همه نشون دهنده این است که من فکر میکنم که آقای خامنه‌ای دخالت کرده، برای که مشکلات این پرونده این بود که مسئولیت پذیرش انجام این کار رو هیچ کس نمیخواست تقبل کنه. من فکر میکنم بعد از احتمال زیاد آقای خامنه‌ای دستور داده یا گفته که به سمت تمهیدات لازم برای توافق رو انجام بدید که یک، ولی این انعطاف کوچکی که میگید مشخص نیست دقیقاً چه انعطافی است که از سمت آمریکا میخوان. دیدید یکی از دیپلمات‌ها به خبرنگار ما گفت در چیزهایی در حدود مثلا شکلی بخوایم تغییر بدیم شاید ممکن باشه، ولی گمان نمی‌کنن که بشه تغییر جدی در این متن داد. چند تا چیز هست که احتمال شانس توافق افزایش میده. یکی پرونده ایران تو آژانس، با اینکه پاسخ ایران به نظر من غیر حرفه‌ای بوده، لحن غیر دیپلماتیک داشته، کاملا با پاسخهایی که دوره آقای صالحی میداد تفاوت داشت و این نشون دهنده اینه که کارشناسی نشده، لحن تهاجمی داشت. اما چون موضوعش انقدر حساس نیست، یعنی اگر مونیتورینگ کل برنامه هسته ایران ارجحه برای اینکه حالا فرض کنید یه چیزی در 2003 بوده که حالا کلیتش هم آمریکایی‌ها خبر دارن، کلیتش حالا نه جزئیاتش. بنابراین در مورد پرونده آژانس اگه توافق صورت بگیره که خب آژانس میتونه گزارش بده و آمریکا و اروپا میتونن که فکر کنن که خب ممکنه پاسخ ناکافیه اما نیاز به اقدام بیشتری نیست و پرونده رو ببندن، که به نظر من این کار خواهند کرد. این یکی از موضوعاتی است که قابل حله. موضوع دوم در مورد مکانیزم‌های دریافت‌های مالی ایران هست که اروپایی‌ها سعی کردن در اینجا خیلی کمک کنن. اون چند ماهی هم که برای راستی آزمایی میذارن برای اینی که همزمان که ایران مثلا فرض کن اورانیومش رو منتقل میکنه به روسیه یا سانتریفوژاشو به تدریج میبره تو انبار تا جایگزین کنه با سانتریفوژهای پیوان، اونجا هم این ایران نفتی میفروشه و مکانیزم دریافت مالیش ظاهرا قرار شده در بانک‌های مشخصی که آمریکا تایید میکنه، وزارت خزانه داری تایید میکنه انجام بگیره. در این زمینه خیلی چانه زنی شده و ایران هم امیدواره که اون اشکالاتی که در سری قبل بوده اینجا صورت نگیره. اگه این بخش درست انجام بشه به نظر من قابل دوامه. در حوزه سیاسی هم آقای بایدن به هر حال هم گفته که بیانیه میده که با تداوم
سیاسی تعیین میکنه. دوم هم این که شرکت ها رو منتقل کردن به 1 سال بعد از خروج آمریکا، مثل سری قبل نیست 3 ماه 6 ماه که ایرانی‌ها خواستار 2 سال شدن که حالا من نمیدونم آمریکا توافق کنه توافق نکنه. به هر حال شرایط برای انجام توافق بیش از هر زمانی آماده است. آقای نامبرحقی، از حرفاتون دارم برداشت میکنم که محتاطانه خوشبین به نظر میاد به حصول توافق. من همچین حسی از حرفایی که دیپلمات‌ها دارن این ور اون ور میزنن به ما ندارم، هیچ اطلاعات دقیقی هم ندارم، شاید اشتباه میکنم. بازار هم به نظر میاد که در تهران کم و بیش مثل شما محتاطانه خوشبین بوده. به چه دلیلی فکر میکنید که واقعا نزدیک شدن به یک توافق؟ گفتم به شما یکی نوع بیان اصولگراها در مورد برجام. ببینید اگر پاسخ منفی بود، نوع فضاسازی تبلیغاتی متفاوت بود. این یه نکته. نکته دومی که نیازهای ساختاری اقتصاد ایران به مسئله توافق برجام با توجه به اینی که روس‌ها در این، شما اگه نگاه کنید در جنگ اوکراین تنها کسی که ضرر کرده ایران بوده. شما ببینید عربستان، ترکیه، امارات، عراق که رقبای اقتصادی سیاسی ایران هستن، ببینید چه سودهایی بردن و ایران بازار پتروشیمیش ضرر کرده، بازار نفتش رو برخی از مشتریاش از دست داده، بازار فولادش از دست داده و نیازی که ایران داره برای بقا و حتی پروژه عمرانی، دولت رئیسی حتی در مورد پروژه عمرانی 1 ریال نتونسته تزریق کنه به بدنه. در نتیجه اونا میدونن که نیاز داره به این. نکته سوم هم این است که در حکومت ایران در مورد اینی که اگر ما توافق نکنیم چه تبعاتی داره، 2 تا دیدگاه بود. یه دیدگاهی بود که معتقد بود هیچ اتفاقی نمیفته با توجه به که دست آمریکا و غرب زیر ساطور جنگ اوکراین، و عده زیادی معتقدن که نه، حتما میتونه مکانیزم ماشه شکلیده بشه، میتونه به درگیری بیشتر بشه، که من فکر میکنم این گروه دوم تونستن نظرشون رو بقبولونن و من فکر میکنم پمپاژ آقای خامنه‌ای دستورش باعث شده که یک کمی از چند روز گذشته فضای رسانه‌ای گفتاری اصولگرایان به طور کلی تغییر کرده و این نشون دهنده اینه که میره به سمت. این به معنی نیست که حتما حل میشه، ولی شانس حل شدنش بیش از هر زمان دیگری است. بالاخره در روزهای پیش رو باید بفهمیم. ممنونم از شما علیرضا نامور حقیقی، تحلیلگر سیاسی از تورنتو کانادا با ما. همونطور که گفتم در ایران بازار پرنوسان طلا، سکه و دلار به سرنوشت برجام گره خورده. منابع خبری داخلی میگن انتشار اخبار مثبت برجامی و افزایش احتمال توافق در مذاکرات هسته‌ای باعث پایین اومدن قیمت طلا، سکه و ارز شده. بعضی دلالان ارز میگن در صورت رسیدن به توافق قیمت‌ها با کاهش بیشتری روبرو میشه. منابع خبری داخلی هم گزارش دادن اگر برجام مثل توافق سال 95 باشه، درآمد نفتی افزایش پیدا میکنه، مقدار زیادی ارز وارد کشور میشه و بر کاهش تورم تاثیر میذاره. محمد ماشینچیان، پژوهشگر ارشد دانشگاه پیتسبورگ از پنسیلوانیا با ماساق ماشینچیان، هرچند هنوز هیچ خبر دقیقی در مورد حتی احتمال رسیدن به توافق وجود نداره، اما به نظر میاد که بازار دست کم در تهران محتاطانه خوشبینه. درود بر شما. بله همینطوره. اگر خاطرتون باشه سال 97 هم بعد از تعویض رئیس کل بانک مرکزی، اونجا ما یه مقطعی داشتیم که دلار از 20 تومن حتی تا 11 تومن، یه چیز حدود 50% ریخت. بعد از پیروزی بایدن بر ترامپ هم همین اتفاق افتاد. اونجا هم اگر خاطرتون باشه بالاتر از 30 تومن حتی رسیده بود قیمت دلار، ولی بعدش خیلی کاهش پیدا کرد. فکر می‌کنم 34-35% کاهش پیدا کرد و بعد از سرگیری همین مذاکرات در دولت رئیسی هم دوباره یه کاهشی داشتیم که اونجا دوباره این سیرش رو که دنبال می‌کنیم می‌بینیم هر بار ریزش کمتر و کمتر شده. اما اگر خوشبینانه به قضیه نگاه کنیم، بله میشه تصور کرد که برای کوتاه مدت یه ریزش حداکثر 15-20% داشته باشه. اما 2 تا نکته رو من اینجا اضافه می‌کنم به این قضیه. این ریزش حتی اگر اتفاق بیفته حتما مقطعی خواهد بود، کما اینکه در دورهای گذشته هم که من بهشون اشاره کردم مقطعی بودن و برگشتن. چون شما هر جوری که بسنجید، هر جوری که فاندامنتال های سنجه های کلان اقتصاد ایران رو بسنجید، ملاحظه می‌کنید که ارزش برابری ریال و دلار امریکا خیلی بیشتر از این هاست، بیش از 30 تومنه. من سرانگشتی بخوام مثال یه جمع بندی بکنم، حساب کنم، اینی که شما ببینید پارسال همین موقع دلار فکر می‌کنم 26 تومن اینا تو این رنج بود. از اون موقع تا الان تورم ما یه چیزی به تورم رسمی ما فرض بفرمایید که نقطه به نقطه 55% در
خوشبینانه ترین حالت ممکن که من معتقدم بیشتره. تورم امریکا رو هم شما فرض بفرمایید در بدترین حالت ممکن 10% باشه، یعنی ما یه چیزی حدود 45% تورم خالص این وسط داریم. خب این 45% رو شما بی‌افزایید به قیمت پارسال همین موقع دلار، می‌بینید که قیمت دلار بعد الان 37 تومان بشه. حالا این من ادعام این نیست که این روش دقیقیه برای تخمین قیمت دلار، منتها با هر روش دیگری هم که شما قیمت دلار رو ببینید به اعداد بالاتری میرسید. حالا ممکنه این سوال پیش بیاد که پس چرا داره میره پایین‌تر؟ نقش سیاستگزار رو، پولپاشی رو دست کم نگیرید. دولت رئیسی تو دولت‌های قبلی هم این بوده البته، ولی بعد از اینکه افزایش قیمت دلار در دولت روحانی خیلی گران تمام شد، دولت رئیسی از روز اول روی کار آمدن این کنترل قیمت دلار رو به عنوان اولویت اول در تیم اقتصادیش در دستور کار قرار داد و کماکان این هست. خب ما امسال یه چیزی حدود 50% افزایش درآمدهای ارزی داشتیم. این درآمدهای ارزی داره اینجا پول پاشی میشه. متاسفانه یه چیزیه که همیشه در جمهوری اسلامی هم بهش اقبال وجود داشته، به خاطر اینکه فساد جانبی زیادی داره نسبتا این پول پاشی ها. و به هر حال سیاستگزار الان شک نداشته باشید که سخت در تلاش برای اینکه قیمت دلار رو پایین نگه داره. این حالا ممکنه در کوتاه مدت به این دلایلی که عرض کردم قیمت پایین تثبیت بشه، پایینتر از اینی که هست بیاد، اما در میان مدت شک ندارم که ارزش برابری واقعی این دو تا ارز خیلی بیش از این هست. ممنونم از شما. محمد ماشینچیان، پژوهشگر ارشد دانشگاه پیتسبورگ از پنسیلوانیا با ما. گزارش‌ها از ایران حاکی از افزایش اختلالات در دسترسی به شبکه اجتماعی اینستاگرام با وجود اینکه هنوز هیچ گزارش رسمی از فیلترینگ اینستاگرام از جانب مقامات وزارت ارتباطات منتشر نشده، اما کاربران اینترنت از اختلال، کاهش سرعت و مسدود بودن بعضی پست‌ها در این شبکه اجتماعی خبر دادند. رضا باقری از معاون وزیر ارتباطات گفته کیفیت اینترنت پایین نیامده، فقط سطح توقع مردم از سرویس‌ها و تعداد کاربران افزایش یافته. حجت فدایی، متخصص امنیت اینترنت و شبکه از ونکوور کانادا با ماست. آقای فدایی، اطلاعات دقیقی وجود نداره که اینستاگرام به طور کامل مسدود شده باشه، همچنان مردم کم و بیش فعال هستن، کامنت میذارن، حالا با فیلتر شکن بدون فیلتر شکنش رو مطمئن نیستم، ولی به نظر میاد یک اختلالی صورت گرفته. به نظرتون چه اتفاقی داره میفته؟ بله، من بعد از اینکه خبر رو شما منتشر کردید سعی کردم در ایران در تماس باشم، هم با کاربرای عادی هم با دوستانی که در این زمینه فعالیت دارن و استاتیکا هم چک کردم در سایت پینگدام، متوجه شدم دقیقاً در همون زمانی که این اختلال در ایران به وجود اومد یه تقریبا هم تو پهنای باند بوده. به ظرف قاطع میشه گفت که در این لحظه داشتن یک عملی رو انجام میدن که تو ترم کاری ما بهش میگیم بندویت شیپینگ، یعنی کنترل کردن دیتا و ترافیک دیتا که این چه بخشی از پهنای باند میتونه برای هر مثلا فرض کنید برای ترانسفر فایل میایم تخصیص میدیم 20% از پهنای باند رو، برای شبکه‌های اجتماعی تخصیص میدیم مثلا 50% و به همین ترتیب دسته‌بندی میکنیم که چون اگر این کارو نکنیم و کاربران زیادی بیان از فایل ترانسفر استفاده کنن میتونن تمام پهنای باند رو بگیرن و بقیه نتونن استفاده‌های دیگه بکنن. پس داریم اینو اینجوری به اصطلاح تقسیم میکنیم. در اون لحظه اتفاقی که افتاده من فکر میکنم به خاطر پهنای باند ایران که پاسخگوی کامل نیست برای نیاز کشور، اینها اومدن پهنای باند تخصیص یافته برای این قسمت رو کاهش دادن تا ببینن که این تا چه حدی میتونن اینو کاهش بدن. یک مسئله خیلی مهمی که هست در این لحظه، کاربرا به خاطر اینکه فکر میکنن احتمال داره سایت فیلتر شده باشه میرن به سمت وی پی ان و این اصلا چیزی نیست که جمهوری اسلامی یا حکومت مثل جمهوری اسلامی بخوان که افراد از وی پی ان استفاده کنن. به این علت که وقتی افراد از وی پی ان استفاده میکنن تمامی اطلاعاتی که بین کاربر رد و بدل میشه گذاری میشه و دیگه اونها دسترسی به اون قسمتی هم که قبلا میتونستن داشته باشن نخواهند داشت. و فکر میکنید که این در همین حد مدیریت پهنای باند باشه یا یک پروژه بزرگتر؟ میدونم که اطلاعاتی طبیعتا الان وجود نداره، ولی با توجه به شناختی که دارید از زیرساخت اینترنت در ایران و سیاست‌های اینترنت در ایران، فکر میکنید ادامه دار خواهد بود یا یک چیز موقتی بوده؟ من بعید میدونم، به همون علتی که گفتم نمیخوان کاربران برن به سمت وی پی ان. بعید میدونم که یه موقعی بخوان شبکه‌ای مثل اینستاگرام رو که الان شده جزو جدایی ناپذیری از زندگی روزمره مخصوصا ایرانیان و بخش بزرگی از اقتصاد دیجیتال ما روش هست، بخوان کاملا این رو ببندن. ولی احتمالاً با کم کردن این پهنای باند هم به خودشون کمک میکنن که بتونن به بقیه بخش‌ها سرویس بدن، هم کاربران نتونن با سرعتی که همیشه دسترسی به این اطلاعات داشته باشن دسترسی داشته باشن. این
سرعت کنتر خواهد شد. ممنونم از شما. حجت فدایی، متخصص امنیت اینترنت و شبکه از ونکوور کانادا. سخنگوی وزارت خارجه جمهوری اسلامی گفته ایران هیچ کس رو در ماجرای سلمان رشدی به غیر از خود او و حامیان شایسته سرزنش و محکومیت نمیدونه. او در عین حال ارتباط سپاه پاسداران با ضارب سلمان رشدی رو تکذیب کرده. آنتونی بلینکن وزیر خارجه آمریکا هم در متن یک بیانیه گفته نهادهای دولتی ایران چند نسل متوالیه که علیه سلمان رشدی به خشونت دامن زدن و در روزهای اخیر هم رسانه‌های وابسته به دولت ایران از اقدام به قتل رشدی تمجید کردند. به گفته او این یک اقدام نفرت انگیزه. پیش از این پایگاه خبری وایس به نقل از مقامات اطلاعاتی نوشته بود که هادی ماتر ضارب سلمان رشدی از طریق شبکه‌های اجتماعی با اعضای سپاه پاسداران در ارتباط بوده. همکارم ماهرخ غلام حسین پور اینجا در استودیو به ما پیوسته. اگه یکم بتونی بیای جلوتر خیلی عالی میشه. این آقای هادی ماتر چه میدونیم بیشتر در مورد او؟ فرداد، اولش تو تاریکی بودیم، یعنی چیز زیادی در مورد هادی نمیدونستیم جز این که خب به هر حال گفته میشد که احتمالاً لبنانی الاصله، اما الان به نظر میاد که به تدریج از تاریکی داریم خارج میشیم و واقعیت‌های ماجرا داره روشن میشه. هادی یک جوان 24 سال است، از اولم گفته شد 24 سالشه. هادی اصالتاً مال یارون لبنان هست، یعنی منطقه‌ای که تحت سیطره و نفوذ حزب الله لبنانه و طبیعتاً هم تحت سیطره و نفوذ ایرانه. پدر مادرش متولد اونجا بودن، سالها پیش مهاجرت کردن و بعد رفتن کالیفرنیا. هادی یک نوجوان و کودک نرمال و معمولی بوده، تحصیل می‌کرده اونجا، درس می‌خونده اونجا. در سال 2004 پدر مادرش از همدیگه جدا میشن و بعد پدرش برمیگرده به یارون در لبنان و بعد از اون هست که مادرش برای اینکه بتونه امرار معاش بکنه مهاجرت میکنه به ایالت نیوجرسی و فرزندش رو هم با خودش میبره. اما در مورد اینکه آیا این با ایران و حزب الله ارتباطی داره اساساً یا داشته و یا نداره، خب اظهار نظرهای متناقضی هست. رسانه‌های ایران به نقل از یک مقام محلی منطقه یارون نوشتن که به رغم اینکه هادی متولد آمریکاست و لبنانی الاصل، اما هرگز به لبنان مسافرت نکرده. اما آخرین مصاحبه‌ای که در این مورد روشنگری گسترده کرد مصاحبه مادر هادی بود، خانم سیلوانا فردوس که خودش هم معلم و مترجم زبان عربی هست و اون در گفتگو با دیلی میل توضیح داد که پسرش یک مسافرت 1 ماهه داشته به منطقه یارون که گفتم تحت نفوذ حزب الله است و بعد از اینکه برگشته تبدیل به یک متعصب مذهبی شده، به شدت تغییر کرده رفتارش، حتی روزهای متوالی خودش رو در زیرزمین خونه پنهان می‌کرده و مادرش رو سرزنش می‌کرده که چرا تربیت سختگیرانه تر اسلامی در مورد من اعمال نکردی. مادرش کاملا متوجه تغییر خلق و خوی هادی شده بوده. صفحات اجتماعیش، فیسبوکش و سایر صفحاتش رو که نگاه میکنیم مزین هست به عکس علی خامنه‌ای و قاسم سلیمانی و تأثیرش رو طبیعتا میتونیم ببینیم. مادر هادی خانم سیلوانا در همین گفتگو که من به عنوان یه مادر چقدر خوب میتونم احساسش رو درک بکنم، گفته من آرزوی بهبودی حال فرزندم رو میکنم و تایید نمیکنم کاری که پسرم انجام داده. ممنونم از تو ماهرخ غلام حسین پور، همکارم اینجا در استودیو با ما. سخنگوی وزارت خارجه ایران گفته تا پیش از اینکه رسانه‌های آمریکایی در مورد وابستگی ضارب با سپاه اظهار نظر کنن، اونها در این مورد هیچ نمیدونستن. ناصر کنعانی گفته درباره حمله به سلمان رشدی جمهوری اسلامی کسی رو به غیر از خود سلمان رشدی سزاوار محکومیت نمیدونه. پیش از این فقط چند نماینده مجلس در این مورد واکنش نشون داده بودند و روزنامه‌های وابسته به جمهوری اسلامی از این حمله استقبال کرده بودند. کاظم علمداری نویسنده و جامعه شناس از لس آنجلس با ما. آقای علمداری، به نظر میاد که در یک موقعیت خیلی عجیبی رسانه‌ها و حکومتی‌ها در ایران قرار گرفتن. از یک طرف فتوای بنیانگذار جمهوری اسلامی که همچین نویسنده‌ای رو باید کشت، از طرف دیگر یک شرایطی وجود داره که بالاخره در عرصه بین‌المللی همه محکوم می‌کنن وقتی شما از ترور یک شخصیت مطبوعاتی یا نویسنده به این شکل دفاع می‌کنید. البته من فکر میکنم که روزنامه‌ها و رسانه‌های دست راستی در ایران این عمل رو، این ترور رو محکوم نکردند و تلاش کردند که به یک نوعی این فرد رو، عمل این فرد رو مستقل از رابطه‌ای که احتمالاً
با نهادهای جمهوری اسلامی داشته ارزیابی بکنند. ولی واکنش نسبت به این عمل در ایران در بین گروه‌ها طیف مختلف اسلامی از آغاز تا به امروز متفاوت بوده. از زمان خمینی تا به امروز، زمانی که خمینی این فتوا را صادر کرد سال 1367، آیت الله منتظری در مقابل اون این حرکت رو تایید نکرد. حرکت خمینی، یعنی فتوای خمینی رو تایید نکرد. امروز هم پس از گذشت 33 سال شد از اون تاریخ، می‌بینیم که روزنامه‌ها و رسانه‌های مختلف جمهوری اسلامی برخورد یکسان ندارند. دست راستی‌ها ضمن تایید یا پذیرش حرکت ترور تلاش کردن که بگن ما سهمی در این رابطه نداشتیم، ولی من فکر می‌کنم که اظهاراتی که وزارت امور خارجه آمریکا کرده نشان دهنده یک نوع رابطه غیر مستقیم بین عمل این فرد و سپاه پاسداران در ایران وجود داشته. حتی اگر بگم مستقیما ربطی نداشته این ضارب با سپاه پاسداران یا هیچ نهاد دیگری در داخل ایران، این رو نمیتونن مخفی بکنن که بالاخره آقای خمینی چنین درخواستی داشته، چنین فتوایی رو صادر کرده. دقیقاً به همین دلیل شما میبینید که وقتی کیهان اظهار نظر میکنه در این ارتباط یا رسانه‌های دست راست دیگر ضمن تایید غیر مستقیم یا مستقیم این حرکت اشاره به این میکنه که کسان دیگری هم در صف ترور هستند و قدوسی، جواد کریمی قدوسی نماینده مجلس اظهار کرده که نیازی نیست که ما آدم بفرستیم در نیویورک کسی رو ترور بکنیم، میتونیم پول بدیم که کسانی این کار رو برای ما انجام بدن. بنابراین هم اعتقاد فردی این شخص هست، چیز عجیب غریبی نیست. برداشت افراد از اسلام یکسان نیست. این فرد هم، این جوان هم برداشت خودش داشته، با برداشت و شخصیت خودش خارج از دین خودش، شخصیت خودش میتونه خیلی راحت در کنترل و اراده نیروهای حزب الله قرار بگیره و حزب الله هم که میدونیم رابطه خیلی مستقیم با جمهوری اسلامی داره و در شرایط به خصوص در این شرایط که امکان امضای برجام وجود داره این عمل ترور انجام بدن. به نظر میاد که دست راستی‌هایی که در ایران مخالف امضای برجام هستند، توافق برجام هستند، به طور طبیعی باید به این نتیجه رسید که اونها اقدامی کردن که این توافق رو به یک نوعی به هم بریزن. ممنونم. کاظم علمداری، نویسنده و جامعه شناس از لس آنجلس کالیفرنیا با ما. همزمان با سفر یک هیئت 5 نفره از نمایندگان کنگره آمریکا به تایوان، چین از برپایی دور تازه‌ای از تمرین‌های نظامی در آب‌های اطراف تایوان خبر داده. وزارت خارجه چین سفر نمایندگان کنگره به تایوان رو نقض حاکمیت و یکپارچگی این کشور خونده. سناتور امریکایی اد مارکی و همراهانش با نادیده گرفتن مخالفت جدی چین و نقض آشکار اصل چین واحد به تایوان اومدن. این نقض حاکمیت و تمامیت ارضی چین و ارسال یک سیگنال اشتباه به جداطلب‌ها در تایوان. چین از امریکا میخواد که درباره تایوان با احتیاط عمل کنه. ما در حفظ حاکمیت ملی و تمامیت ارضی خود قاطع هستیم. آمریکا اما با رد اتهامات پکن خواستار حل اختلافات چین و تایوان به صورت مسالمت آمیز شده. همکارم آرش علایی از کنگره آمریکا با ماست. آرش، سفر خانم نانسی پلوسی به نظر کافی نبود. حالا 5 نماینده دیگر مجلس هم رفتن و تنش به نظر حتی بالاتر از دفعه پیشه. قانونگذاران آمریکایی به من گفتن که قبلا هم سفر میکردن به تایوان. سفر قانونگذاران آمریکایی به تایوان چیز جدیدی نیست فرداد. اما به نظر میاد بعد از اینکه خانم پلوسی سفر کرد به تایوان که اولین رئیس مجلس آمریکا در 25 سال بود که به تایوان سفر میکرد، این خشم چین رو برانگیخت و الان دیگه حالا هر سفر دیگه ای هم که قانونگذاران آمریکایی به تایوان انجام میدن زیر ذره‌بین مطبوعات قرار میگیره. این هیئت 5 نفره که به نظر میاد ارشدترینشون سناتور اد مارکی از ایالت مساچوست باشه، در یک سفری که خود کنگره میگه یک سفر روتین هست ولی از پیش اعلام نشده سفر کردن به تایوان. روز شب یک شنبه در واقع در فرودگاه تایپه هواپیماشون به زمین نشست و اونجا به خبرنگارا گفتند که دلیل سفرشون این است که نشون بدن حمایت امریکا از تایوان گسست ناپذیر است و همچنین میخواهند از صلح و امنیت در تنگه هرمز در تنگه تایوان بخوان حمایت کنند
کنن. سناتور اد مرکی یک کوچولو صحبت کرد با مطبوعات و در مورد سفرش صحبت کرد. گوش کنیم به صحبت‌های ایشون. وظیفه ما جلوگیری از ایجاد درگیری غیر ضروریه. تایوان در چالش‌های اخیر خیلی محتاطانه و منطقی عمل کرد. دوستی بین آمریکا و تایوان ریشه‌های عمیقی داره و ما متعهد به حفظ ارزش‌های مشترکمون و تقویت اونها هستیم. آرش علایی همچنان از کنگره آمریکا با ماست. این افزایش تنش‌ها چقدر اینجا در واشنگتن باعث نگرانی شده که میتونه شرایط از کنترل خارج بشه؟ ببین همین چند ساعت پیش نشریه دهیلی مقاله‌ای زد و نوشت چرا چین به تایوان هیچ وقت حمله نخواهد کرد. واقعیت این است که ما داریم می‌بینیم الان در امریکا حداقل در اتاق‌های فکر مختلف اینکه شبیه سازی‌های جنگ انجام میدن، حالا چه شبیه سازی‌های کامپیوتری چه غیر کامپیوتری، همه اونها نشون میده که ارتش چین در عرض 3 هفته زمینگیر خواهد شد اگر حمله کنه به تایوان. غیر از اینکه میتونن بر طبق اون شبیه سازی‌های جنگی یه بخشی از خاک تایوان رو تصرف کنن، بعد از اون حملات موشکی آمریکا و چین باعث میشه ارتباط نیروهای چینی با سرزمین مادری چین قطع بشه و زمینگیر بشن و اینو چینی ها هم احتمالاً میدونن. اما دیروز روز یکشنبه مشاوران کاخ سفید راه افتادن در برنامه‌های مختلف تلویزیونی و سعی کردن فاصله ایجاد کنن بین کاخ سفید با کنگره در این زمینه. گفتند قانونگذاران آمریکایی اینجا چین نیست، اینجا آمریکاست. اگر قانونگذار آمریکایی تصمیم بگیره که سفر کنه به جایی، دولت آمریکا نمیتونه جلوشو بگیره یا زندونیش بکنه. فرق ایالات متحده با جمهوری خلق چین این است و کاخ سفید داره سعی میکنه به چین بگه که سیاست چین واحد تغییر نکرده و اگر هم قانونگذاران آمریکایی سفر میکنن به تایوان، کاخ سفید اونها رو نفرستاده. ممنونم از تو آرش علی، خبرنگار ما از کنگره آمریکا. همونطور که گفتم تنش‌ها بین آمریکا و چین با سفر 5 عضو کنگره آمریکا به تایوان دوباره شدت گرفته. صحبت‌های آرش علایی رو شنید. تایوان چین رو متهم کرده که دیدار مقامات آمریکایی رو بهانه‌ای برای انجام مانورهای نظامی و تهدید این جزیره قرار داده. پکن همچنان واشنگتن رو متهم به تبانی برای با جدایی طلب‌های تایوان برای اعلام استقلال کرده. آرش آرامش حقوقدان و کارشناس امنیت ملی از لس آنجلس به ما پیوسته. آقای آرامش، واقعا این همه تنش که همین الان در جزیره تایوان وجود داره، سفر 5 نماینده دیگر آمریکا به تایوان چه کمکی میکنه به آمریکا؟ نکته اول، سفر هم خانم نانسی پلوسی رئیس مجلس ایالات متحده بودن 2 هفته پیش و 10 روز پیش و الان هم سفر هیئت نسبتاً بلندپایه مجلسی به رهبری آقای اد مارکی سناتور از ایالت ماساچوست و اعضای دیگه کنگره. اگر این سفرها رو کنسل میکردن فقط به دلیل تهدید چین، دیگر ایالات متحده باید تمام نفوذ خودش و تمام تعهدات پیمانی خودش و تعهدات حفاظتی و امنیتی خودش رو با متحدینش به قول معروف میگن درش رو تخته بکنه و بذاره کنار. صرف تهدید یک کشوری که الان دارد عضلات خودش رو به قول معروف انعطاف میده و عضلات خودش رو با چنگ و دندان نشون میده. نکته دوم، ایالات متحده به تایوان 14 میلیارد دلار اسلحه هنوز تحویل نداده فروخته. از سال 2019 به این ور، یعنی این فقط هم مربوط به دولت آقای بایدن نیست، دولت قبلی هم سر این قضیه مسئول هست، ولی هر دو دولت سال 2019 یک پکیج کامل 14 میلیارد دلاری از تسلیحات بسیار پیشرفته به تایوان فروختن. به ایالات متحده متعهد است، هرچند که به یک چین یک پارچه متعهد است و تایوان رو به عنوان کشور مستقل نمیشناسه، ولی بزرگترین متحد نظامی و سیاسی و امنیتی تایوان هست. ولی هنوز این 14 میلیارد تحویل داده نشده. البته جنگ اوکراین پیش آمد، اتفاقات دیگر بود، ولی صنعت دفاع ایالات متحده کاملا قابلیت این رو داره که حداقل بخش‌های عمده‌ای از این صنایع دفاعی رو منتقل بکنه به یا از این خریدها رو منتقل بکنه به تایوان. و نکته سوم، من 3 تا سخنرانی آقای ژی جین پینگ رو داشتم نگاه می‌کردم و 6 تا سخنرانی که 3 سپتامبر 2020، 12 اکتبر 2020، نوامبر 2021 و 2 تا سخنرانی اخیرم که در 4 ماه اخیر، یعنی بگیم بعد از آمدن کار آقای بایدن، همه این سخنرانی ها رو که آقای ژی جین پینگ میکنه در اون من یک ته زمینه آماده کردن افکار عمومی چین برای یک درگیری نظامی میبینم. حالا ممکنه این درگیری نظامی در آینده نزدیک نباشه،
ولی دارد میگوید که مردم چین، ارتش آزادی بخش خلق چین که معمولا هم نه آزادی بخش نه مال خلقه، اخیراً هم تازه که ارتش درست حسابی شد، اینها آماده باشن برای درگیری نظامی. فقط مسئله تایوان نیست آقای فرهزاد. شما نگاه بکنید تحرکات نیروی دریایی چین در ساوت چاینا سی، دریای جنوب چین، اونجا یا تحرکات نیروی زمینی و نیروی هوایی چین در منطقه هیمالیا علیه یک دشمن بزرگ دیگه، هندوستان. می‌بینید که در حتی اقیانوس آرام علیه استرالیا و کشورهای دیگه، فقط علیه ویتنام، علیه تایوان نیست. چین می‌خواهد کلاً اونجا خودش رو قدرت برتر و غیر قابل و بلا منازع تبدیل کند و کارهای دیگر هم کردن. مثلا یکی از گزارش‌هایی که اخیراً آمده بود بیرون و غیر از طبقه بندی شده خارج شده، بسیاری از نیروهای نظامی دریایی خودرو، بسیاری از کشتی‌ها و وسلز، حالا میشه قایق‌ها و کشتی‌ها یا حالا هرچی هست به فارسی که مالت دریایی هست، آمدن رنگ‌ها و شماره‌ها رو عوض کردن و به جای نیوی یا نیروی دریایی تبدیلشون کردن به رنگ‌های کوست گارد یا دفاع ملی ساحلی. هرچند که هنوز برای عملیات تهاجمی میشه از اونها هم در تنگه در تایوان و هم در دریای جنوب چین استفاده کرد. پس میخوام بگم به این دلایل من الان چین رو آماده و الان چین رو مصمم و آقای ژی جین پینگ رو مصمم به حمله نظامی نمیبینم به اشغال تایوان، ولی در آینده نه چندان دور و همچنین نه چندان نزدیک و در آینده نه چندان دور چین دارد خودش را آماده میکند برای مقابله نظامی و اینجاست که ایالات متحده باید پاشو محکم روی زمین بکوبه. به قول تئودور روزولت پرزیدنت ایالات متحده، جوانترین پرزیدنت تاریخ ایالات متحده، میگفت همیشه آروم صحبت کن، با تأمل و speak softly، soft و نرم صحبت کن، ولی carry a big stick، یک چماق خیلی بزرگم همیشه همراه خودت داشته باش. الان موقعی که ایالات متحده این چماق بزرگ رو که از چماق چین هم خیلی بزرگتر هست نشون بده و بگوید که اگر همچین درگیری نظامی بشه، هم از لحاظ اقتصادی و هم از لحاظ نظامی اطلاعاتی امنیتی، برای چین به مراتب هزینه‌اش بیشتر خواهد بود و هزینه و گزینه چین آخر سر از این قضیه چه حاصلش خواهد شد. آیا چینی که بعد از جنگ جهانی دوم عملاً از این سیستمی که ایالات متحده نظم نوین جهانی درست کرد بزرگترین منفعت برده، آیا میخواد واقعا خودش رو با دنیای آزاد کاملا متخاصم بکند و راه روسیه رو برود با حملات نظامی به درگیری نظامی، یا اینکه نه راههای دیگری؟ مسئله اینجاست که ایالات متحده باید اون چماق بزرگ رو بیشتر علنی بکند و در خفا. ممنونم از شما. آرش آرامش، فروغدان و کارشناس امنیت ملی از لس آنجلس با ما. و به این ترتیب ما هم میرسیم به پایان 24 امشب. ممنون که همراه ما بودید. برنامه رو با تصاویری زنده از همینجا واشنگتن دی سی، پایتخت ایالات متحده، به پایان میبریم.